در سال 580 پیش از میلاد دروازه های نفوذ ناپذیر ترین شهر تاریخ بابل کاملا باز شدند. اما خبری از قتل عام غارت و دود سیاه آتش نبود. مردی سوار بر اسب وارد شد، نه به عنوان یک ویرانگر بلکه به عنوان یک آزادی بخش. نام او کوروش بود و در آستانه تأسیس بزرگترین امپراتوری بود که بشر به حال دیده بود، چیزی که در فیلم ها دیدهاید را فراموش کنید. این داستان واقعی اولین ابرقدرت جهانی است. امپراتوری هخامنشی لایق کنید، مشترک شوید و به اشتراک بگذارید. بیایید شروع کنیم. برای درک عظمت آنچه کوروش بزرگ ساخت ابتدا باید به نقشه ایران امروزی نگاه کنیم. در آن زمان پارسیان چیزی بیش از گروهی از قبایل نیمه کوچنشین چوپانان و جنگجویان نبودند که زیر سایه و یوگ یک غول زندگی می کردند. امپراتوری ماد پارسیان باج می دادند و سرفرود می آوردند. اما خونی که در رگهایشان جریان داشت خونی با جاه طلبی رام نشدنی بود. کوروش مردی عادی نبود. اون طبق افسانه ہوا پدر بزرگ خودش آستیاگ پادشاه ماد زمانی که او نوزاد بود قصد کشتن اورا داشت. زیرا یک رویای نبویبه او هشدار داده بود که نوحاش اورا سرنگون خواهد کرد. اما سرنوشت همان طور که اغلب در تاریخ امپراتوری های بزرگ اتفاق می افتد قابل دفن نیست. کوروش جان سالم به در برد در سایه رشد کرد و در سال 550 پیش از میلاد دست به کاری غیر قابل تصور زد. قبایل پارسی را متحد کرد و علیه اربابان خود قیام نمود. این یک شورش ساده و بردگان نبود. این تولد روشی نوین برای جنگ بود. کوروش تحرک شدید سوار هنظام سبق رابا بینش استراتژی کی ترکیب کرد که دشمنانش نتوانستند به موقع آن را درک کنند. در عرض چند سال نه تنها ماده را شکست داد بلکه ارتش و قلمرو آنها را نیز جذب کرد. یک شبه پادشاه جوان پارسی خود را فرمانده یک قدرت منطق های دید. اما نگاه و بسیار فراتر از افق بود. اولین مانا بزرگ در راه هجمونی پارس کرزوس پادشاه لیدیه بود که به داشتن ثروت های به حساب معروف بود. کرزوس با تکیه بر طلای خود و پیشگوی خود از رودخانه حالی صبور کرد تا با کوروش روبرو شد. او مرتکب یک اشتباه مهلک شد. در نبرد تمبرا کوروش از یک تاکتیک درخشان و عجیب استفاده کرد. او با درک اینکه اسبهای سوار هنظام لیدی از بوی شطر میترسند حیوانات بارکش خود را در خط مقدم قرار داد. اسبهای دشمن وحشت کردند و پادشاهی لیدی با تمام طلای خود به دست پارسیان افتاد. با کنترل لیدیه کوروش اکنون بر مسیرهای تجاری که آسیا را به دریای اجه متصل میکرد تسلط داشت. جهان باستان در شوق بود. این پارسی چه کسی بود که قلمروها را مانند قطعات یک تخته می بلاید. اما اوج واقعی این سود با بابل فرا میرسد. دیوارهایی را تصور کنید آنقدر پهن که دو عرابه جنگی میتوانستند بدون برخورد از روی آنها عبور کنند. بابل کلان شهر مطلق دوران باستان بود که توسط رودخانه فرات محافظت میشد و فتح آن با گرسنگی یا زور غیر ممکن تلقی میشد. با این حال کوروش نه از زور وحشیانه استفاده کرد و نه از محاصره طولانی. مهندسان او مسیر رودخانه را به یک کانال خشک منحرف کردند و به نیروهایش اجازه دادند از بستر رودخانه عبور کنند و در طول یک شب جشن بابلی از زیر دروازه های آهنی سنگین وارد شهر شوند. آنچه بعداً اتفاق افتاد اخلاق سیاسی را برای همیشه تغییر داد و به همین دلیل است که کوروش تنها خارجی است که در متون کتاب مقدس مسیح نامیده میشد. کوروش نه تنها شهروندان را بخشید بلکه فرمانی را که روی یک استوانه گلی حق شده بود صادر کرد. استوانه معروف کوروش در آن او آزادی مذهب را اعلام کرد و به مردم آواره از جمله یهودیان به بردگی گرفته شده اجازه داد به سرزمین های خود بازگردند و معابد خود را بازسازی کنند. این عمل فقط مهربانی نبود، یک نبوغ مدیریتی بود. کوروش با احترام به آداب و رسوم محلی ریش و شورشهای آینده را از بین برد. او مفهوم امپراتوری بردبار را اختراع کرده بود، جایی که رعایا نه از طرز شلاق بلکه به خاطر مزایای صلح پارسی خدمت می کردند. کوروش بزرگ در سال 530 پیش از میلاد در نبرد در مرزهای وحشی علیه قبایل کوچنشین ماساگته درگذشت. میگوین تومیریس ملکو سر او را به عنوان انتقام قطع کرد، اما میراث او از قبل تخریب ناپذیر بود. او قلمروی از سند تا سواحل مدیترانو را به جا گذاشته بود. با این حال چنین امپراتوری وسیع یک مشکل ذاتی دارد. جانشینی چه کسی میتوان ساختاری به آن بزرگی را که معمار اصلی دیگر در آن نیست
منسجم نگہدارد مرگ کوروش خلائق قدرتی ایجاد کرد کہ پسرش کمبوجیہ دوم مجبور بود فوراً آن را پرکند اما در حالی کا کوروش بہ عنوان یک پدر و یک حکیم دیدہ میشد کمبوجیہ بہ خاطر چیزی بسیار تاریک تر خونین تر و بیسبات تر بہ یاد آوردہ میشود و سواس او صلح نبود بلکہ آخرین جائزہ بزرگ دنیای باستان بود مصر اما آنچہ کمبوجیہ در شنہائی نیل پیدا میکرد نہ تنہا افتخار بلکہ مجموعہ از اتفاقات عجیب بود کا امپراتوری رابی آستانہ فروپاشی کامل مکشاند پس از مرگ کوروش تخت سلطنت بہ دست پسرش کمبوجیہ دو مفتاد اگر کوروش معمار بود کمبوجیہ میں خواست پت کی باشد کہ کار تخریب قدرت ہائے رقیب رابی پایان برساند نگاہ اوبہ مصر قدیمی ترین و معتبر ترین تمدن آن زمان دوختو شد در سال 525 پیش از میلاد کمبوجیہ یک لشکرکشی عظیم را اس طریق صحرائی سینا رہبری کرد اما این فقط استراتجی نظامی نبود کا پیروزی رابح اوداد افسانوها مگوند کا او از روانشناسی علیہ مصریان استفادہ کرد او با دانستن ان کو دشمنانش گربہوها رابح عنوان خدایان مقدس میں پرستند بہ سربازانش دستور داد کا تصاویری ازلها باستت را روی سپرہائے خود نقاشی کنند و طبق برخی گزارشها گربہائے واقعی را در خط مقدم قرار داد مصریان اس ترس آسیب رساندن بھی خدایان خود در ہرج و مرج اقبنشینی کردند بافت مصر کمبوجیہ کاری را انجام داد کا ہیچ بادشاہ پارسی دیگری انجام نداد و بود اتحاد در ہائی نیل فرات و سند تحت یک تاج با این حال انجاست کا داستان تاریخ و پر اس سایہ مشود در حالی کا کمبوجی در مصر بود شایعات جنون شروع بھی احاطو کردن او کردند مورخان یونانی شاید با کمی تعصب ادھا کردند کے او مقبرہ ہوا راحت کے حرمت کردہ و گاو مقدس آپیس را کشتہ است اما خطر واقعی در معابد مصر نبود بلکہ در خانہ خودش بود در قلب پارس مدعی تاج و تختی ظہور کرد کے ادھا میکرد اسمردیس برادر کوچکتر کمبوجی اسد مشکل اینجا بود کا کمبوجی ظاہراً سالہ قبل دستور قتل مخفیانو برادرش را برائی جلوگیری از رقابت دادا بود پس آن مردی کا بر تخت نشستو بود چاہ کسی بود بحران کامل بود در حالی کا کمبوجیہ با اجلہ برائے باز پسگیری تاج و تخت خود باز مکشت در شرائطی بسیار مشکوک در گزشت برخی میگوند کا این یک تصادف با شمشیر خودش بود برخی دیگر یک خودکشی یا قتل امپراتوری در آن لحظہ در آستانو تجزیح به ده قطاح بود اما درمیان این ہرج و مرج یوکی از درخشانترین و زیرکترین چہرہائی تاریخ ظاہر شد داریوش اول یک افسر گارد سلطنتی و از خویشاوندان دور سلسلہ داریوش بہ ہمراہ شش اشراف دیگر توطی ہائی چید تا مدعی دروغین را برملا کند آنہا ادھا کردند کہ مردی کا بر تخت نشستہ پسر کوروش نیست بلکہ جادوگری بہ نام گیومات است کا شباہت فیزیکی بہ شاہزادہ مردہ دارد در یک شب خون و فولاد داریوش و متحدانش بہ کا حملہ کردند و پادشاہ دروغین رابا شمشیر کشتند داریوش خود را شاہ شاہان اعلام کرد اما مشروعیت او شکنندہ بود برای تحکیم قدرت خود او مجبور شدنا شورش را در یک سال سرکوب کند و 19 نبرد را انجام دهد او فقط یک جنگجو نبود بلکہ استاد تبلیغات بود او دستور داد پیروزی خود را بر روی صخرہ بیستون صدها متر بالاتر از یک صخرہ باسا زبان مختلف حق کنند تا ہر مسافری بداند کہ او برگزیدہ اہو رامزدہ است ہنگامی کا خون از جریان افتاد داریوش نبوغ خود را در سازماندہی نشان داد او فہمید کا امپراتوریائی کا سقارہ را در بر میں گیرد نمیتواند بازور وحشیانہ دارو شود او قلمرو را بہ بیستستان بہ نام ساتراپی تقسیم کرد کہ ہر قدام توسط یک ساتراپ یا فرماندار ادارو ہمیشدند اما با یک جزیات مبتکرانو ہر ساتراپ توسط یک کاتب سلطنتی و یک فرماندہ نظامی کا فقط بہ پادشاہ پاسخگو بودند نظارت میں شد بہ این چشمان و گوشہائی پادشاہ نیز اضافو شدند جاسوسان امپراتوری کا در جادہ سفر میں کردند تا اطمینان حاصل کنند کا ہیچ کس قصد خیانت ندارد اما شاہکار او جادہ شاہی بود جادہائی بہ طول بیش از 2500 کلومیٹر کا شہر شوش را بہ سارد در نزدیکی دریائے اجا متصل میکرد با استگاہائی رلہ در ہر 20 کلومیٹر پیامرسان ہائی سلطنتی میتوانستند در ارض فقط ہفت روز از امپراتوری عبور کنند شاہکاری کے قبلاً سا ماہ طول میکشید داریوش ہمچنین واحد پول دارک طلائی خالص
را استاندارد کرد و تجارت را از هند تا یونان تسهیل نمود. تحت فرمان او امپراتوری پارس فقط یک ارتش نبود. اولین شبکه اقتصادی و اداری جهانی در تاریخ بود. با این حال جه طلبی داریوش در مرزهای شناخته شده متوقف نشد. با نگاه به غرب چشمان او به دولت شرهای کوچک و پرسر و صدایی برخورد کرد که شروع به ایجاد مشکل در هومه قلمرو او کرده بودند یونانی ها. داریوش نمیدانست اما با تلاش برای مجازات این شهروها به دلیل حمایت از شورش در ایونیا فتیله درگیریای را روشن میکرد که مسیر تمدن غرب را تعریف میکرد. شاهان در شرف کشف این بود که گاهی اوقات یک غول میتوان توسط یک سنگ کوچک اما به خوبی پرتاب شده و آسیب ببیند. صحنه برای برخورد در دشت ماراتون آماده بود. ابرای اینکه یک امپراتوری از خالق خود جان سالم به در ببرد داشتن یک ارتش بزرگ کافی نیست. به یک سیستم نیاز است و آنچه داریوش اول کامل کرد. در اصل اولین بوروکراسی کارآمد جهان بود. جهانی را تصور کنید که در آن دستورات پادشاه با دقت تقریبا مدرن به هزاران کیلومتر دورتر میرسید. امپراتوری پاریس فقط با اراده رهبرانش حرکت نمیکرد بلکه توسط زیر ساخت صلحی حرکت میکرد که به جنگ جازه و میداد آخرین راه حل باشد. در قلب این ماشین تخت جمشید مروارید تاج قرار داشت. این یک شهرداری عادی نبود. یک اعلامی قدرت بود. بر روی یک سقفی مصنوعی گل پیکر ساختو شده بود. ستونهای بیش از 20 متری آن سقفهای از چوب سرو لبنان را نگه میداشتند و با نقش برجسته های از تمام ملتهای امپراتوری تزئین شده بودند. در آنجا هر سال نمایندگانی از 20 ساتراپی با هدایایی میرسیدند. از شطرهای باختر تا آج اتیوپی. این سیستم خراج گذاری یک دزدی ساده نبود بلکه هو موتور اقتصادی بود که به امپراتوری اجازه میداد پروژه‌های مهندسی شگفتانگیزی را تأمین مالی کند. یکی از آنها کانال فرعونها در مصر بود. جد کانال سوئز که رودخانه و نیل را به دریای سرخ متصل میکرد و به ناوگان پارسی اجازه میداد بر اقیانوس هند و مدیترانه مسلط شد. اما اگر دیپلماسی و تجارت شکست میخوردند چه اتفاقی میافتاد. ماشین نظامی پاریس وارد عمل میشد. نیروی که تنوع یقار و رابع انضباط آهنین ترکیب میکرد. هسته این قدرت جاویدانها بودند. آنها یک واحد نخبه دقیقاً 10,000 نفری از پیاده هنظام سنگین بودند. آنها را به این دلیل جاویدان می نامیدند که اگر یکی میمرد مجروح میشد یا بیمار میشد بلا فاصله توسط یک جنگجوی دیگر که در ذخیره منتظر بود جایگزین میشد. تبه این ترتیب برای دشمن تعداد واحد همیشه 10,000 نفر به نظر میرسید. هرگز کاهش نمیافتند، هرگز سست نمیشدند و حالهای ماورا طبیعی در میدان نبرد به آنها میداد. لایق کنید، مشترک شوید و به اشتراک بگذارید. جاویدانها تونیکهای گلدوزی شده می پوشیدند که زرهای فلزی را در زیر پارچه پنهان میکرد. نیزه‌های با وزنهای نقره و طلا و سپرهای حسیری تقویت شده حمل میکردند که به طرز شگفت‌آوری سبق و مقاوم در برابر تیرهای دشمن بودند. آنها گارد شخصی شاهان و نماد شکستناب زیری پارس بودند. با این حال ارتش امپراتوری بسیار فراتر از آنها بود. پارسیان اولین کسانی بودند که قدرت جنگ ترکیبی را درک کردند. آنها از کمانداران سوار بر اسب از استبها عربهای دستدار برای تکهتکهو کردن آرایش های دشمن و مهمتر از همه لجستیک تدارکاتی استفاده میکردند که امکان جابه جایی صدها 1000 نفر را در بیابان های سوزان فراهم میکرد. ارتباطات سیستم اصبی این گول بود. جاده شاهی که قبلا ذکر کردیم 111 استگاه پستی داشت. در هر یک از آنها همیشه مردان و اسبهای تازه نفسی آماده بودند تا با سرعت بتازند. هرودوت مورخ یونانی چنان تحت تأثیر آنها قرار گرفت که نوشت نه برف، نه باران، نه گرما و نه تاریکی شب مانا ایزان می شد که این پیامرسانان مراحل تعیین شده خود را با حداکثر سرعت به پایان برسانند. این جمله هزاران سال بعد به شعار غیر رسمی سرویس پستی ایالات متحده تبدیل شد. اما امپراتوری یک روح مانوی نیز داشت که آن را متحد میکرد. آیین زرتشت برخلاف دیان چندخدایی آن زمان پارسیان از آموزه های زرتشت پیامبری که مبارزو کی هانی بین خیر به نمایندگی از اهورامزدا و شر به نمایندگی از اهریمن را موعظه میکرد پیروی میکردند. این دیدگاه جهانی به پادشاهان پارسی یک مأموریت الهی میداد. آنها عاملان نظم در برابر هرج و مرج بودند.
این اخلاق بر عدالت آنها تأثیر میں گذاشت. قوانین پارسی بہی دلیل سختگیری اما عادلانہ بودن معروف بودند. قاضی کا رشوہ ہو میں گرفت بہ روشہائی مجازات میشد کہ امروز برائے ما وحشیانہ ہو بہی نظر میرسد و این اطمینان را میداد کہ ساختار امپراتوری اس درون توسط فساد نپوسد. باوجود تمام این سازماندہی امپراتوری شروع بہی رویاروی با چالشی کرد کہ نمیتوانست آن را تنہا با قوانین یا مدیریت ہلکند. ناسیونالیسم شہرہائی یونانی در ہوما در منطقہ ایونیا شہرہائی یونانی تحت سلطہ پارس با حمایت آتن شورش کردند. برائے داریوش ان فقط یک مزاحمت مرضی نبود بلکہ یک اقدام خیان تامیز علیہ نظم الہی امپراتوری بود. گفتہو میشود کہ داریوش آن قدر خشمگین بود کہ بہی خدمتکاری دستور داد کسا باردر ہر شام در گوش او نجوہ کند. ای سرور آتنی ہرا بہی یاد بیاور. این وسواس منجر بہی اولین لشکر کشی بزرگ پارسی علیہ یونان قارہائی در سال 400 و نود پیش از میلاد شد. نتیجہ در دشت ماراتون نہ تنہا یک درگیری ارتش بلکہ اولین نشانو ان بود کہ ماشین پارس کا در بیابانہا و دشتہائی آسیا بسیار عالی بود. ممکن است در زمین ہائے ناہموار و روحی جنگجوی ہوپلیت ہائے یونانی با مشکلاتی روبرو شود. امپراتوری در اوج خود بود اما ابرہائی جنگہائے مادی شروع بہی تیرہ کردن افق طلائی تخت جمشید میں کردند. شکست در ماراتون برائے امپراتوری وسیع پارس کمی بیشتر از یک زد و خورد مرضی بود اما برائے غرور سلسلو حخامنشی زخمی بود کا باید التیام میافت. داریوش اول آخرین سالہائے خود را صرف آماد حسازی یک تہاجم قطعی کرد اما مرگ قبل از تحقق انتقامش بہی او رسید. این پسرش خشایارشا اول بود کہ نہ تنہا تاج و تخت بلکہ ہو تعہد بہی تسلیم کردن یک بار برائے ہمیشہ ہو شہرہائی یونانی را بہ ارث برد. در سال 480 پیش از میلاد خشایارشا جاہت البانہترین لشکر کشی نظامی دوران باستان را آغاز کرد. این فقط یک ارتش نبود یک قارہ در حال حرکت بود. مقیاس تہاجم خشایارشا تخیل را بہ چالش میکشد. مورخان آن زمان از میلیون ہا سرباز صحبت میں کردند اگرچہ ارقام مدرن نشان میں دہد کا حدود 200,000 جنگجو با پشتیبانی ناوگانی متشکل از بیش از 1,200 کشتی بودند. برائے عبور از تنگہ ہلسپونٹ خشایارشا دستور بہی شاہکاری مہندسی بھی سابق حداد. ساخت دو پل شناور ساختو شدہ اس کشتی ہائے زنجیر شدہ بہ یک دیگر. ہنگامی کے طوفان اولین تلاش را نابود کرد. افسانہ میگوید کا پادشاہ در یک حملو خشمل ہی دستور داد 600 ضربہ شلاق بہی دریا بزنند تا آن را مجازات کند. این عمل کا اغلب بہ عنوان جنون تفسیر میں شود در واقع یک آئین نمادین بود تا نشان دہد کا شاہ شاہان حتی بر طبیعت نیز تسلط دارد. پیشروی پارسی غیر قابل توقف بھی نظر مرسید. شہرہائی یونانی تقسیم شدہ و وحشتزدہ شاہد پوشیدہ شدن شمال توسط سایہ پارس بودند. در گزرگاہ باریک ترموپیل بود کا درگیریائے رخ داد کا فرہنگ آمہ آن را جاودانہ ہو کردہ است. اما واقعیت تاریخی پیچیدہ تر از افسانہ سیصد اسپارتی است در حالی کہ درست است کا پادشاہ لیونیداس و گارد نخبہ او گزرگاہ را حفظ کردند. آنہا توسط چندین ہزار متحد یونانی حمایت مشدند. پارسیان نیز دستہ ہائی بنظم سادہ نبودند. آنہا حرفہائی ہائی بودند کا بہ دیوار سپرہائی برنزی برخورد کردند. خشایارشا کہ از مقاومت نامید شدہ بود سرانجام جاویدان ہائے خود را فرستاد. تنہا زمانی کا یک خائن محلی مسیری پنہان در کوہا را فاش کرد. پارسیان توانستند یونانی ہا را دور بزنند و مقاومت را نابود کنند. باباز شدن گدرگاہ خشایارشا بہی سمت آتن لشکر کشید. شہروندان فرار کردہ بودند و پادشاہ پارسی بہو وادہ انتقام خود عمل کرد. اکروپولیس در پاسخ بہی آتش سوزی سارد سالہ قبل بہو آتش کشیدہ شد. برائے خشایارشا جنگ پیروز شدہ بود او بر تخت طلائی خود در دامنہائے کوہ ایگالیو نشستو بود و آمادو بود تا شاہد نابودی. بقایائی نیروی دریائی یونان توسط ناوگانش در تنگہ سالامیس باشد اما اعتمادو بہی نفسو بیش از حد نابودی او بود. فضائی باریک خلیج مزیت عددی کشتی ہائے بزرگ پارسی را خنثی کرد او بہی سہردیفی ہائے چابک یونانی اجازہ داد تا ناوگان امپراتوری را در زیر نگاہ ہائے متحیر پادشاہ درہم بشکنند. سالامیس مسیر تاریخ را تغییر داد اما امپراتوری را نابود نکرد. خشایارشا بھی آسیا عقبنشینی کرد و سردار خود مردونیوس را مسئول نیروہائے اشغال گرگزاشت. یک سال بعد در سال 470 و 9 پیش از میلاد نبرد پلاتہو بہی جہ طلبی ہائے ارضی پارس در اروپا پایان داد. با این حال
آنچہ بسیاری فراموش میکنند این استکا پسز این نبردها پارس استراجی خود را تغییر داد. اگر نمیتوانستند یونان را با آهن فتح کنند باطلا این کار را میکردند. دو دردهای بعدی پارسیان به استادان بزرگ دستکاری سیاست یونان تبدیل شدند و به اسپارت علیه آتن یا به آتن علیه اسپارت کمک مالی میکردند و اطمینان حاصل میکردند که دولت شرها ہمیشہ آن قدر مشغول جنگیدن با یک دیگر باشند که نتوانند دوباره مرزهای امپراتوری را تهدید کنند. این دوره یک انتقال حیاتی را رقم زد. امپراتوری از گسترش با زور وحشیانو دست کشید و شروع به تحکیم به عنوان یک قدرت دیپلماتیک و فرهنگی کرد. اما این تعادل ظاهری یک تهدید داخلی خطرناکتر از فالنجهای یونانی را پنهان میکرد. در داخل کاخهای شوش و تخت جمشید قدرت مطلق شروع به ایجاد فضایی از سوء ظن و خیانت کرد. خشایارشا مردی قدریا رابه چالش کشیده بود. روزهای خود را بطرور در اتاق خواب خودش توسط فرمانده گردش و یک خواجه قدرتمند دربار به پایان رساند. مرگ خشایارشا اول در سال 465 پیش از میلاد دری را باز کرد که هرگز کاملا بسته نشد. دوران دسیسه های دربار امپراتوری هنوز ثروتمندترین و قدرتمندترین در جهان بود. مرزهای آن پایدار بود و مدیریت آن با دقت ساعد کار میکرد. اما قلب سلطنت شروع به تپیدن با ریتمی نامنظم کرده بود. شاهان دیگر فقط نباید به مرزها برای شناسایی دشمنان نگاه میکرد. اکنون باید سایهای راهروهای خودش را زیر نظر میگرفت. جایی که سم و خنجر به ابزارهای سیاسی جدید سلسله هخامنشی تبدیل مشدند. پس از مرگ خشایارشا اول امپراتوری پاریس وارد مرحلهای جذاب اما خطرناک شد. اغلب تصور میشود که امپراتوری بلا فاصله پس از جنگهای مادی سقوط کرد. اما واقعیت این است که بیش از 150 سال دیگر زنده ماند. با این حال میدان نبرد تغییر کرد. دشتهای بزرگ جای خود را به راهروهای کاخها و باغهای سرسبز شهرهای سلطنتی دادند. قدرت دیگر فقط با شمشیر در جبهه به دست نمی آمد بلکه با سم نفوذ خواجهها و اتحادهای پیچید و درون هر مصرع سلطنتی به دست می آمد. اردشیر اول پسر خشایارشا درمیان همام خون به سلطنت رسید و مجبور شد برادران خود را برای تضمین موقعیتش اعدام کند. در دوران سلطنت او بود که استراتژی طلای پارسی به کمال رسید. اردشیر فهمید که یونانیان وقتی متحد هستند شکست پذیرند اما در برابر تمام بسیار آسی پذیرند. بنابراین ساتراپهای آسیای صغیر به استادان دیپلماسی تاریک تبدیل شدند و کاروانهایی پر از سکههای طلا برای رشوه دادن به سیاستمداران در آتن و اسپارت می فرستادند. این سیاست به قدری مؤثر بود که در طول جنگ پلوپونز پارسیان با هر دو قدرت مانند مهرهای یک تختها بازی کردند و اطمینان حاصل کردند که یونان خود را به تدریج خون ریزی کند در حالی که پاریس کنترل شهرهای ساحلی را بدون از دست دادن هتی یک سرباز به دست آورد. اما در حالی که امپراتوری بر سیاست خارجی تسلط داشت هستا خانواده سلطنتی در حال پوسیدن بود. هر مصرع که در ابتدا فضایی برای زندگی خصوصی بود به مرکز تصمیم گیری تبدیل شد و نه برای درخواست خراج او آمده بود تا نظم جهانی تثبیت شده را نابود کند و عنوان پادشاه آسیا را برای خود ادعا کند. رویاروی نهایی بین دو جهان در شرف وقوع بود. لایق کنید مشترک شوید و به اشتراک و بگذارید تا دفعه بعد